نقل میکنند که جوان قصد زیارتی خانه کعبه کرد. مادری تنهایی داشت. اجازت پرسید. مادرش راضی نشد. او با گپ مادر التفات نکرده عازم سفر گردید. مادرش گریان کنان از قفای پسر افتاد. هرچند زاوری و توالا می نمود، پسر از رفتن باز نمی ایستاد. دل مادر رنجید. پسر به شهر رسید. شب را در مسجد قرار گرفت. نصف شبی خیسته به خواندن نمازهای نفل مشغول شد. همان شب به خانه شخص دزدی درآمد. صاحب خانه داد و فریاد کنان دزد را دنباله‌گیری کرد. دزد گریخته به سوی مسجد آمد و غایب گردید. مردم جمع شده چراغ روشن کرده به درون مسجد در آمدن دیدند که شخص بیگانه نماز می‌خواند. پادشاه فرمود که دستهایش را بریده، چشمانش را کافته به بازارها گردانیده گویند که سزای شخصی که دزدی می‌کند همین است. آن جوان زیارت کننده گفت این طور نگویید، بلکه گویید که این جزای کسی است که به اجازت مادر سفر نماید. مردمی که او را می دانستند و می شناختند واقعه را به پادشاه اظهار کردند. پادشاه پشیمان شده عذرخواهی نمود. جوان گفت اینجا گناه شما نیست. رنجیدن دل مادرم است که به اجازتش من به سفر برآمدم و به این بلا گرفتار شدم. اگر خواهید که از شما خرسند باشم، مرا به ولایت خودم رسانید. او را به شتر سوار کرده به منزلش آوردند. از خانه صدای مادر می برآمد. خدایا، احوال پسرم در بیابان عربستان چی شده باشد؟ او را به نزد من برگردان تا خاطرم جمع شود. جوان بی طاقت شده در را کوفت. مادر نزد در رفت. در دلش می گفت که نخواد خبری فرزند غریبم آمده باشد. دید که غریبی با احوال رحموار نشسته است. با او گفت ای مسافر، گرسنه‌ای؟ نان دهم؟ نان را چگونه بگیرم که دست ندارم؟ گفت جوان. مادر سخن او را شنیده گفت از کجا می آیی؟ آوازت به آواز پسرم بسیار مانند است. وی به خانه رفته چراغ را آورد و به چهره مسافر نظر انداخته گریه آمیز گفت پسری داشتم، به زیارت خانه کعبه رفته بود. من راضی نبودم. تو به همان پسرم بسیار مانندی. جوان فیغان برداشت و گفت مادر جان، همان پسری پرگناهت منم. پیرزن این را شنیده بیهوش شده به زمین افتاد. پس از چندی به خود آمده مناجات کرد الها، به فرزندم ادب دادی، اکنون او را هلاک مکن. دوستان عزیز، از این حکایه خلاصه برمی آید که به رضایت پدر و مادر نمی توان به مقصد رسید. از این لحاظ پدر و مادران خیش را چون گهورک چشم نگاهبان باشید. احتیاط کنید عزیزان دلم.